جهت سلامتی ایشون و عمر با عزتشون بلند صلوات قطع کنم. اینا استوانهای انقلاب اسلامی، نظام مقدس اسلامی، سرباز امام زمان بودن، ایشون معنی واقعی کلمه سرباز ولایت بودن، تنافی هم با هم ندارن. وقتی یعنی بر سرباز ولی فقیه بود، قطعا سرباز اونی که در رأس همه ماها قرار گرفته وجود مقدس ولی الله الاعظم سلام الله علیه، که امام عظیم و شأن ما مقام معظم رهبری فرمودن حاج قاسم فرد نبود بلکه مکتب بود. مکتب در واقع فاطمی است، مکتب علوی است، مکتب جعفری است، مکتب حسنی و حسینی است. در یک کلمه خلاصه بکنم، مکتب محمدی است. نیازمون رو برطرف کنیم و برطرف نکردیم، باید بدانید که حلقه ولایتی که خدای متعال پیوند زده به تو، که اون حلقه رو قطعش میکنه، میشه قطع رحم. به این خاطر حاج قاسم هر کجا که نیاز مردم بود در اون عرصه حضور داشت. ان عبد الله و اشتر بود تا ما همان نسل جوانیم که ثابت کردیم در ره عشق جگردارتر از سر پردیم. هر زمان بوی خمینی، فکر خمینی به سر افتد، ما را دور سید علی خامنه ای میگردیم. به خدا بلند و یک صدا همه با هم، مرگ بر آمریکا. هنوز مرگ بر آمریکا. مکتب امام نداشت تنها و تنها پرورش مردانی همچون سردار سلیمانی، تربیت این چنین انسانهایی رو به دنبال داشت. باید با افتخار بگوییم شریف دشت آزادگان در گرما و سرما به اطاعت از امام در دفاع از شرف و حیثیت و استقلال این کشور محکم و استوار می ایستد. یا در آب می انداختن این توطئه استکبار جهانی آمریکای جنایتکار بود. برای فرهنگ انقلاب اسلامی مرزها رو در نوردیده، ملتهای تشنه دنیا به جایی که به سمت کمونیست رو بیارن آمدن این مدل رو تعریف کردن، یک ماشین جنگی، یک لشکر تمام عیار سیال که هیچ ارتش منظمی در مقابل این کارهای کثیف و پلید اینها تعرض به حرمین شریفین بود. اگر به خاک افتاد عرصه جنگ همچنان قواست، من و تو مرد این مبارزیم، خنجر انتقام در کف ماست. گریه در گلوش بودم و محض روی علی تبسم،